أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر وإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين आयत का तर्जुमा है कि बस अल्लाह की ख़ास रहमत की वजह से سیدالله تعالی بنصر العزیز پس از تلاوت تشهد تعوذ و سوره فاتحه آیه 160 سوره آل عمران را تلاوت فرمودند که ترجمه این آیات به شرح زیر است. و به رحمت بزرگ خداست که نسبت به آنان مهربانی کردید و اگر خشن و سنگ دل بودی قطعا از اطراف تو پراکنده می شدند. پس آنها را ببخش و برایشان آمرزش بخواه و در هر کار مهمی با آنها مشورت کن و چون تصمیم گرفتی بر خدا توکل کن، همانا خداوند توکل کنندگان را دوست دارد. این روزها مجالس شورای جماعت در کشورهای مختلف برگزار می شوند. در برخی از کشورها قبلا برگزار شده‌اند و در بعضی از کشورها این هفته و در بعضی هفته آینده برگزار می شوند. در آلمان و همچنین بسیاری از کشورهای دیگر از امروز شروع می شوند. به همین ترتیب مجلس شورای انگلیس نیز هفته آینده همراه با بسیاری از کشورهای دیگر برگزار خواهند شد. من قبلا در خطبه‌های خود به اهمیت شورا و مسئولیت نمایندگان مفصلا توضیح دادم. با این حال چندین سال از آن گذشته است و به نظرم مناسب به نظر می رسد که با توجه به فرمان خداوندی و نمونه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و رسوم و عمل مورد تایید جماعت چند امور دیگر را بار دیگر در اینجا بیان بکنم. در جاهایی که مجالس شورا قبلا برگزار شده باشند، نمایندگان شورا می توانند با توجه به راهنمایی‌های مربوط به مسئولیت‌های اعضای شورا بهره مند شوند. این به این دلیل است که برخی از مسئولیت‌های اعضای مجلس شورا پس از توصیه‌های مجلس شورا و تصمیم گیری خلیفه زمان
اجرا می شوند. وظیفه هر عضو شورا این است که این مسئولیت ها را برآورده کرده و نقش خود را بازی کند. و این حال قبل از توجه به مسئولیت ها چند کلمه با توجه به آیه‌ای که خواندم و نمونه و عمل پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بیان خواهم کرده. با این حال قبل از توجه به مسئولیت ها چند کلمه با توجه به آیه‌ای که خواندم و نمونه و عمل پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بیان خواهم کرده. در جایی این آیه تصدیق می کند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به دلیل رحمت خاص خدای قدرتمند به پیروان امت خود بسیار دلسوز بودند. در عین حال خدای برتر ما را به این حقیقتی هدایت کرده و توجه ما را به این نکته جلب کرده است که آنانی که وظیفه پیشبرد مأموریت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و کامل کردن مأموریت مسیح موعود و مهدی موعود بر عهده دارند، وظیفه آنهاست که با محبت و شفقت و مهربانی رفتار کنند. خدای متعال می فرماید که اگر شما مهربان نباشید بلکه سخت دل و به سرعت خشمگین شوید، آنگاه افراد از اطراف شما پراکنده خواهند شد. بنابراین خدای متعال به ما دستور می دهد که بخشش کنیم و آمرزش جوییم و در کنار این دستور به ما دستور داده است که مشورت کنیم. بنابراین مجالس شورا به مطابق این تعالیم برگزار می شوند، اما همانطور که از نام آن مشخص است مجلس فقط نظرات خود را مطرح می کند و تصمیمی نمی گیرد. بنابراین خدای متعال بیان کرده است که هر تصمیمی را که پس از این پیشنهادات می گیرید با توکل کامل بر خداوند متعال انجام دهید. بنابراین خدای متعال بیان کرده است که هر تصمیمی را که پس از این پیشنهادات می گیرید با قرار دادن اعتماد کامل خود در خدای متعال بگیرید. علاوه بر این، یک بار که اعتماد خود را به خدای متعال می‌گذارید و نتایج آن را با برکت‌های فراوانی به همراه خواهید داشت. ما در شخص پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بهترین مثال از قرار دادن اعتماد خود در خدای متعال را می‌بینیم. در بسیاری از موارد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به طور مستقیم از خدای متعال راهنمایی دریافت می‌کردند، اما در اموری که احکام صریح خداوند متعال نبود حتما مشورت می‌کردند. این عملشان و فرمان خدای متعال به ما می‌آموزد که برخورد مسئولان جماعت با اعضای جماعت چگونه باید باشد و این که ما باید وظایف خود را از طریق مشورت متقابل انجام دهیم. این بخشش عظیمی یک خدای متعال است که به جماعت احمدیه نعمت خلافت عطا کرده است. به همین دلیل و طبق دستورات الهی و سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم، خلیفه زمان نیز بر اساس شرایط محلی به جماعت‌های مختلف جهان مشورت می‌کند. شکی نیست که اگر خداوند متعال می‌خواست پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را در هر امری مستقیما هدایت می‌کرد، اما دستور به مشورت ایشان در برخی امور و مشورت گرفتن پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در امور مختلف در واقع ما را راهنمایی می‌کند تا در راه درست قدم برداریم.
از طریق مشورت با یکدیگر وظایف خود را انجام دهیم و درون امت یک پارچه شویم. در حدیثی بر این موضوع توضیح داده شده است. حضرت ابن عباس رضی الله عنه روایت میکنند که وقتی آیه و شاورهم فی الامر نازل شد، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند اگرچه خداوند و پیامبرش صلی الله علیه و آله و سلم به این امر بی نیاز هستند، ولی خداوند متعال آن را مایه رحمت امت من قرار داده است. بنابراین کسانی که مشورت می کنند از هدایت محروم نخواهند شد و اما کسانی که مشورت نمی کنند نمی توانند از شرمندگی و رسوایی جلوگیری کنند. از این رو پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با این که نیازی به مشورت نداشتند به مشورت می پرداختند تا سر مشق برای پیروان خود قرار دهند تا همواره مشمول رحمت خداوند باشند و پیوسته در راه هدایت گام بردارند. هدایت در عین پرهیز از تحقیر. این نعمت خاص خداوند متعال بر ماست که نظام شورای مستقیم داریم، یعنی سیستم مشاوره. همه احمدی ها به ویژه اعضای شورا باید این را ارج نهند و به خداوند متعال به خاطر برقرار کردن وسیله هدایت ما سپاسگزار باشند. من به مواردی در تاریخ اشاره می کنم که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به مشورت پرداخته و چگونه این کار را انجام داده اند. این همان روشی بود که خلفای راشدین آن را به کار گرفتند و در این عصر حضرت مسیح موعود علیه السلام نیز این عمل را اجرا فرمودند. به طور کلی سه روش برای جستجوی مشورت شناخته می شوند. یکی این بود که هنگامی که مسئله‌ای برای مشورت پیش می آمد، یک نفر اعلام می کرد که مردم جمع شوند و سپس مردم با هم جمع می شدند. سپس بر اساس پیشنهادها و نظرات پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در دوران خلفای راشدین تصمیم می گرفتند و در نورد مشورت تصمیمی که باید اجرا شود اعلام می کردند. به دلیل نظام رؤسا در آن زمان، با وجود که این که قبیله ها به شمار زیادی جمع می شدند، نظرات توسط رؤسا یا رهبران به عنوان نمایندگان بیان می شد. مردم به خوبی راضی بودند که رئیس یا رهبرشان آنها را نمایندگی کند و نظراتشان را اعلام کند. در واقع اگر کسی به دلیل شور و شوق خود با سنت معمول مخالفت کند و سعی کند نظر خود را بیان کند، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به او می فرمودند که نظر خود را به رئیس یا رهبر خود برساند تا آنها بتواند آن را اعلام کند. در غیر این صورت نظر او ارزشیابی نمی شد. این یکی از روش های مشورت بود. روش دوم آن بود که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم افرادی را که مناسب شورا دانستند به جای دعوت کردن همه فقط آن افراد را فرا می خواندند و با آنان مشورت می نمودند. روش سوم آن بود که هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم لازم دیدند 2 نفر حتی جمع نشوند، فردا افراد را به خدمت خود فرا می خواندند و با آنان مشورت می کردند. ایشان در ابتدا با یک شخص مشورت می کردند و بعد از آن فرد دیگری را فرا می خواندند. این 3 روشی بود
که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برای شورا به کار می گرفتند و همین روش ها در دوران خلافت راشدین هم به کار برده می شد. همانطور که پیشتر هم گفته شد، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که خداوند و پیامبر او نیازی به هیچ گونه شورا ندارند، اما با این حال تاریخ نشان می‌دهد که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در مواقع مختلفی مشورت خواستند. در واقع با اصحاب خود بسیار مشورت می‌کردند. حضرت ابو هریره رضی الله عنه می‌فرمایند هرگز کسی را نیافتم که به اندازه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از اصحاب خود مشورت بگیرد. همانطور که قبلا اشاره کردم، از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم مستقیما از خداوند متعال هدایت شده بود، می توانستند مشورت کنند. این نشان می‌دهد که باید تلاش بیشتری برای درک اهمیت شورا داشته باشیم. من به یک موردی اشاره می‌کنم که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مشورت کردند. در روایتی آمده است حضرت معاذ بن جبل میگویند وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم درباره اعزام من به یمن تصمیم می‌گرفتند، با بسیاری از صحابه مشورت کردند، از جمله حضرت ابوبکر رضی الله عنه، حضرت عمر رضی الله عنه، حضرت عثمان رضی الله عنه، حضرت طلحه، حضرت زبیر و بسیاری دیگر بودند. حضرت ابوبکر رضی الله عنه فرمودند اگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با ما مشورت نمی‌کردند چیزی نمی‌گفتیم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند من در مسائلی که وحی نگرفتم همانند شما هستم. معاذ میگوید با این بیان پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم که مردم باید نظراتشان را بدهند، وقتی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رأی می‌خواستند همه نظراتشان را بیان کردند و پس از آن پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به من حضرت معاذ گفتند تو به من بگو نظرت چیست؟ من با نظر حضرت ابوبکر رضی الله عنه موافقم. حتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از حضرت معاذ رضی الله عنه نظرش را پرسیدند. این اظهار نظر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نه تنها سادگی و فروتنی ایشان را نشان می‌دهد، بلکه اهمیت مشورت را برای ما به عنوان یک نمونه عالی نشان می‌دهد. نمونه‌هایی از صحابه نشان می‌دهد که زمانی که آنها بر اساس فرمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نظرات خود را ارائه می‌دادند، در مسیر راه راست قرار گرفته و نظرات خود را بر اساس توانمندی‌ها و تجربیات خود ارائه می‌دادند. حتی پس از مهاجرت به مدینه، هنگامی که کافران مکه سعی در نابودی آرامش و امنیت مسلمانان کردند، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با اصحاب خود در مورد جلوگیری از وقوع این اتفاق مشورت خواستند. پس از مشورت با مهاجرین و انصار و با توافق که آنان پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به سمت بدر حرکت کردند، در زمان این مشورت رؤسای انصار نمونه‌ای از صدقات بزرگی نشان دادند و یک پیمان بستند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بسیار خرسند و رضایتمند شدند. این به این دلیل بود که مشورت تنها به اندازه دادن نظرات نیست، بلکه کسانی که مشورت می‌دهند نیز در مورد اقدامات، رفتار و این که اولین نفری هستند که پیشنهادات خود را اجرا می‌کنند یک پیمان می‌بندند. اگر آنها عمل خود را پیمان نکنند و واقعا به آن عمل نکنند، مشورت آنها بی استفاده می‌شود. ما می‌بینیم که در میدان جنگ بدر همان اصحاب این صداقت و وفاداری را عملی نشان دادند.
آنها نه تنها پیشنهاداتی را ارائه دادند بلکه جان خود را نیز در معرض خطر قرار دادند. بنابراین هر جایی که نمایندگان شورای ما باشند باید همیشه به یاد داشته باشند که نه تنها باید مشاوره دهند بلکه باید خود را برای اجرای تصمیمی که بر اساس پیشنهادشان یا هر تصمیمی که خلیفه زمان اتخاذ می کند وقتی که آنها نمونه های عملی خود را ایجاد می کنند سایر اعضای جماعت با خوشحالی آماده می شوند که خود را برای هر نوع قربانی مورد نیاز ارائه می دهند. اعضای شورا باید همواره در نظر داشته باشند که هر احمدی نسبت به خلافت عهد وفاداری و اطاعت بسته است، پس باید بالاترین نمونه آن توسط مسئولان و اعضای شورا نشان داده شود، به دلیل اینکه آنها عضو یک نهادی شده‌اند و به خدمت رسانی به سلسله خلافت و سمانه جماعت می‌پردازد. همیشه به یاد داشته باشید که جایی به خلیفه زمان دستور داده شده است که بر اساس عمل پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم عمل کرده و در مسائل مهم دینی با مردم خود مشورت کند. همونجا به دل سوز بودن و دعا هم دستور داده شده است. در عین حال از کسانی که مشورت طلبیده می شود همچنین مأمورند که با نیت خالص و در راه راستی پیشنهادات خود را ارائه دهند. کسانی که پیشنهاد می دهند باید همیشه به یاد داشته باشند که پیشنهاد آنها باید با بالاترین معیارها و با نیت خالص و درستی مطابقت داشته باشد. از این رو کسانی که پیشنهادات را ارائه می کنند مسئولیت بزرگی را بر عهده دارند تا خود و معیار درستکاری خود را ارزیابی کنند. روایتی از حضرت علی رضی الله عنه تا این مسئله را توضیح می دهد. ایشان می گویند شاور الفقها و العابدین، یعنی با خردمندان و اهل عبادت مشورت کن. همه افراد صلاحیت مشورت دادن را ندارند. این معیار است که برای نمایندگان مجلس شورا همچنین این یک درس برای افرادی است که نمایندگان مجلس شورا را انتخاب می کنند. باید افرادی را انتخاب کنند که درای قضاوت درست، دانش دینی عالی و معیار بالایی از عبادت هستند. هرگاه این معیار در انتخاب نمایندگان رعایت شود مشاهده کردم که نظرات ارائه شده توسط این نمایندگان دارای تفاوتی واضح هستند. همچنین مسئولیت نمایندگان این است که اگر اعضای جماعت در مورد آنها فکر مثبت کرده و آنها را به عنوان نماینده شورا انتخاب کرده اند باید به آن امید مطابقت کنند. هیچ کس نمیتواند در یک روز یا چند هفته به معیارهای بالای دانش یا عمق ایمان دست یابد. با این حال همه میتوانند در حین ارائه پیشنهاداتی که بیش از هر نوع منافع شخصی هستند به راه راستی پایبند باشند. با این حال همه میتوانند در حین ارائه پیشنهاداتی که بیش از هر نوع منافع شخصی هستند به راه راستی پایبند باشند. به همین ترتیب در هر جایی که مجلس شورا برگزار می شود نمایندگان باید پیش از هر چیز اول به سجده بروند و کمک خدا را جویا شوند و پس از دعا کردن پیشنهادات خود را ارائه دهند و جای این که بر اساس سخنان دیگران تصمیمات خود را تصمیم گیری کنند یا در طول روابط و دوستی با شخصیتی
نظر خود را تغییر دهند. همچنین نباید از روی هر نوع ترس یا توجه دیگری نظر خود را تغییر داد. در حقیقت تنها زمانی است که با رعایت حقانیت و سر لوح قرار دادن منفعت کلی جماعت نظر داده شود که می توان حق نمایندگی مجلس شورا را ادا کرد. همیشه باید به خاطر داشت که خداوند متعال به حال قلب ما آگاه است و بر هر کاری که ما انجام می دهیم نظارت دارد. اگر افراد با این در نظر گرفتن عمل نکنند، ممکن است خدای متعال از آنان راضی نباشد. همچنین در جایهایی که شورا قبلا برگزار شده است، اعضای شورا روش عملی، روحانی و وضعیت عملی خود را در نظر گرفته مسئولیت خود را به درستی انجام دهند. علاوه بر این، آنها باید تلاش کنند تا هر تصمیمی که گرفته شده است را اجرا کنند و از اجرای آنها اطمینان حاصل کنند. در حالی که با درستی قدم برمی‌دارند، تنها وقتی بر این امور عمل می‌کنیم می توانیم مشمول رحمت خداوند متعال شویم و تصمیمات ما نیز برکت می‌یابد. در غیر این صورت گردهمایی و آرای سخنرانی‌های قانع کننده درباره نظرات ما هیچ تفاوتی با جلسات جهانی ندارد که از تقوا محرومند و گاهی اوقات تصمیماتی می‌گیرند که اخلاق را کاملا نابود می‌کنند و با حکم خدای متعال در تضادند. آنها فقط برنامه‌های حزب خود را در نظر می‌گیرند. گاهی اوقات اثرات نامطلوب چنین تصمیماتی که صلح و امنیت را نابود می‌کنند به سرعت آشکار می‌شود و گاهی اوقات نیز این نتایج مدتی طول می‌کشد تا تأثیراتش به صورت کامل آشکار شود. در هر صورت آنها از هیچ نعمتی بی بهره اند. چنین تصمیماتی که با قوانین و احکام خداوند متعال مغایرت دارد در نهایت وسیله‌ای برای نابودی کل ملت‌ها می شود. بنابراین ما نیز باید به وضعیت جهان نگاه کنیم و بر بهبود شرایط خود تمرکز کنیم. همانطور که گفتم، پیشنهادات اعضای شورا به خلیفه زمان ارائه می شود. به این ترتیب شورا بر اساس دستور خلیفه زمان فراخوانی می شود. از این رو همواره باید در نظر داشت که مجلس شورا نهادی است که به خلافت کمک می کند و بعد از خلافت از اهمیت بالایی برخوردار است. هر عضوی که برای شورا انتخاب می شود به مدت 1 سال عضویت دارد. آنها باید همیشه اهمیت این موضوع را در ذهن داشته باشند. از طریق دستور کار و پیشنهادهای شورا، خلیفه زمان با مسائل مختلف زمان در کشورهای مختلف آشنا می شود و نظراتی که ارائه می شوند به عنوان راهنمایی‌های برای حل آنها مورد استفاده قرار می گیرند. گاه برخی از جهات مربوط به حل یک مشکل به قدر کافی ذکر نشده و یا اصلا در حضور اعضای شورا مطرح نمی شود، اما خلفا آنها را در دستور کار شامل می کنند. گاهی من هم به همین روش عمل می کنم. به هر حال هر عضو شورا باید کاملا بفهمد که این اهمیت ویژه‌ای دارد که محدود به 3 روز نیست، بلکه برای تمام سال است. هر عضو شورا باید اطمینان حاصل کند که هرچه دستورالعمل‌هایی شکل گرفته‌اند به خوبی اجرا شوند و سازمان با هر شکلی که ممکن است برای اجرای آنها همکاری کند. در واقع این مسئولیت آنهاست و زمانی که این اجرا شود برنامه‌های موفقیت جماعت در مسیر درستی قرار می‌گیرند و به بهترین شکل اجرا می‌شوند. ما قادر خواهیم بود
در رسالت هدایتی که حضرت مسیح موعود علیه السلام برای آن مأمور شده‌اند یاور باشیم. اگر این اتفاق نیفتد پس عضویت در شورا فایده ای ندارد. در اینجا باید به این نکته نیز اشاره کنم که عموما در هر کشوری ریاست شورا بر عهده امیر آنهاست. گاه اظهار نظر آن قدر متعصب می شود که سخنانی بر زبان می آورد که به حرمت شورا منافات دارد. اولا هنگامی که نمایندگان نظرات خود را ارائه می دهند، به جای نمایش سخنان پرشور و صحبت پرشور بدون کنترل بر حواس خود باید نظر خود را به شیوه شایسته بیان کنند. گاه کسانی که نظرات خود را مطرح می کنند به گونه‌ای صحبت می کنند که باعث می شود اعضای مجلس عامله یا امیر جماعتی که جلسه شورا را بر عهده دارند تصور کنند که سخنران مستقیم یا غیر مستقیم با آنها مخالفت می کند و بنابراین در مقام خود به عنوان یک رئیس از کلمات قوی برای صحبت کننده استفاده کرده وی را متوقف می کنند. امرای شورا نیز باید بردباری نشان دهند. آنها باید گوینده را با دید مثبت ببینند و در نظر داشته باشند که شخص در حال صحبت کردن است. منافع جماعت را در نظر داشته صحبت می کند و اگر کسی از سخنان محکم و مخالف با حرمت شورا استفاده کرده، شما می توانید به نرمی او را متوقف کنید. به گونه‌ای رفتار نکنید که ممکن است فرد را گمراه کند و فکر کند رئیس دارد از شخصیت خود دفاع می کند، به خصوص زمانی که در مورد بودجه بحث می شود. احساسات بالا می روند که منجر به ابراز محدودیت های خاصی می شود. حتی در چنین سناریوها دبیر مالی و دبیر جلسه با آرامش به پیشنهاد گوش فرادهند و پاسخ قانع کننده‌ای بدهند. آنها باید به طور کامل بحث کنند که بودجه چگونه باید باشد، مجموعه در مقابل هزینه ها چگونه خواهد بود و چگونه بودجه توجیه می شود. عضوی که پیشنهادی ارائه می دهد این کار را با در نظر گرفتن منافع جماعت انجام می دهد و بنابراین نباید به آنها بد فکر کرد. به همین ترتیب گاهی اوقات نمایندگان در مورد سایر پیشنهادات در دستور کار به بحث‌های بیهوده می پردازند. برعکس گاهی اوقات نیز کاملا ساکت می شوند که گویی از مدیریت یا حراست می ترسند. چنین افراد نیز حق وظیفه خود را به درستی انجام نمی دهند. بنابراین به یاد داشته باشید که مردم نمایندگان را انتخاب کرده اند تا بتوانند نماینده آنها باشند و وظیفه خود را به درستی انجام دهند. به همین دلیل هیچ موضوعی نباید شخصی شود و نه ترسی وجود داشته باشد. همیشه این حقیقت را در نظر بگیرید که مردم شما را بر اساس این فرمان خداوند متعال انتخاب کرده اند. ان الله یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اهلها، یعنی امانت ها را به صاحبان آنها بسپارید. حتی خلیفه زمان معتقد است که مردم وقتی نمایندگان خود را با نیت خیر و در پرتو فرمان خداوند متعال انتخاب کردند، برگزیدگان در مورد اماناتی که به آنها داده شده است عدالت خواهند کرد. اگر نمایندگان در طول شورا و یا حتی بعد از آن این حق را ادا نکنند، آنها نه تنها اعتماد مردم را شکسته بلکه نسبت به خلیفه زمان نیز بی‌وفایی می‌کنند که امانتی را بر آنان برگزاری کرده است. اما در این مورد سناریوی سوم نیز می‌تواند وجود داشته باشد. ممکن است عده‌ای در انتخاب نمایندگان به عدالت پایبند نباشند.
ممکن است آنها در انتخاب نمایندگان به دلیل ارتباط خود با خانواده های خود و دوستان خود انتخاب کرده باشند. بنابراین کسانی که به این شکل دیگران را انتخاب می کنند گناهکار هستند و این اقدامات آنها اشتباه است. اگر آنها حق خود را برآورده نکردند باید توبه کنند. با این حال به افراد نمایندگان بلکه مسئولان نیز توصیه می شود که پس از انتخاب خود اگر عملکرد و روحانیت آنها به معیار مورد نظر نیست باید تلاش کنند تا از طریق توبه پایداری در تغییر خود و پیروی از راه راست شایسته ادای امانت باشند. تغییری پایدار در خود و قدم گذاشتن در راه عدالت. با این تلاش شما می توانید رضایت خداوند متعال را کسب کنید. در رسالت حضرت مسیح موعود علیه السلام یاور می شوید و اعمال و حال معنوی خود را بهبود می بخشید. همانطور که گفته شد شما برای 1 سال به عنوان نماینده انتخاب می شوید. در این مدت شما باید با مدیریت همکاری کنید، به تصمیمات گرفته شده عمل کنید و به دیگران نیز کمک کنید تا این کار را انجام دهند. برای دستیابی به این هدف همیشه مراقب باشید که آیا این امر در جماعت‌های محلی شما انجام می شود یا به چه اندازه پیروی می شود. باید ارزیابی کنید که آیا مردم اقدامات خلیفه زمان را پیاده سازی می کنند یا خیر. در این راه باید یاور خلیفه زمان باشید. گاهی در برخی از جماعت‌ها مشاهده شده است که تصمیمات به دلیل تنبلی مسئولان مناسب اجرا نمی شوند. در این صورت این وظیفه نمایندگان است که نه تنها توجه اعضای جماعت بلکه مسئولان را نیز به مسئولیت خود جلب کنند. اگر حتی در آن زمان هم مردم توجهی نکردند و پیشنهاد آنطور که باید اجرا شود نشد، آنگاه باید به ستاد مرکزی نوشته شود. بسیاری از مسئولان نیز عضو شورا هستند و بنابراین وظیفه آنها فقط رسیدگی به اداره خود نیست بلکه باید جدیت تصمیمات خلیفه موجود که اجرا نشده‌اند را نیز در نظر بگیرند. این صرفاً نظر از این که مربوط به بخش آنها باشد یا شخص دیگری، مسئول مربوطه و امیر باید به این موضوع توجه کنند و این موضوع به کمیته عامله نیز آرای شود. اگر این کار صورت نگیرد، این گونه مسئولین و نمایندگان نیز به امانت خود عمل نمی کنند. ممکن است برخی با بهانه هایشان در این زندگی نجات پیدا کنند، اما همیشه به یاد داشته باشید که چیزی بر خداوند متعال پوشیده نیست. او شما را در رابطه با عمل به امانت‌هایتان مسئول خواهد خواند. این موضوع نگرانی جدی دارد. ما نباید به این که نمایندگان شورا یا مسئولان جماعت هستیم افتخار کنیم. در عوض همه باید نگران مسئولیت‌های خود باشند. همانطور که ذکر کردم، اگر به رغم تلاش نمایندگان شورا مسئولان تصمیمات شورا را اجرا نکنند، باید این امر به ستاد مرکزی گزارش شود. برخی از افراد قبلا مطابق این عمل می کنند. اینطور نیست که هیچ کس به این موضوع عمل نمی کنند. اگر مسئولان تصمیمات را اجرا نکنند به ستاد مرکزی اطلاع داده می شود. با این حال این نگرانی ها معمولا در زمانی مطرح می شوند که اختلافات شخصی با یک مسئول وجود داشته باشد و این عمل با تقوی منطبق نیست. اگر هر نماینده و مسئول بکوشد تا
پیشنهادات مصوب شورا را به درستی اجرا کند، دیگر نیازی به ارائه مجدد همان پیشنهاد در سال آینده یا پس از چند سال نیست. اگر مجددا پیشنهادهایی ارائه شوند به این معناست که به طور کامل اجرا نشده است یا حداقل به شکلی که باید اجرا میشد اجرا نشده است. بنابراین جماعت‌ها و مسئولان محلی باید بین اندیشید که آیا درست کاری می کنند و امانت‌های خود را ادا می کنند، آیا در عهد خود به وفاداری و اطاعت از خلافت پایبند هستند. جماعت‌های محلی در یک کشور زمانی که مشاهده می کنند موارد خاصی اجرا نمی شود، چنین پیشنهادهایی را به ستاد مرکز ارسال می کنند. اگر این مسائل اجرا شوند و در هر سطح نظارتی بر روی اجرایی آنها وجود داشته باشد، هیچ نیازی به ارائه مجدد پیشنهادها نخواهد بود. علاوه بر این، کشورهای دیگر نیازی نخواهند داشت که با توضیحاتی اعلام کنند که برخی از این پیشنهادها را به عنوان بخشی از شورا توصیه نمی کنند، زیرا اینها در سال یا 2 سال قبل ارائه شده اند. ستاد ملی ضمن نگارش این مطلب باید ابراز تأسف کند که نتوانسته است این پیشنهاد را اجرا کند و در سال جاری آن را اجرا خواهد کرد. بنویسند که اگر در اجرای پیشنهادات کوتاهی کردن آنها را خطاکار دانسته و در زمره کسانی قرار داد که امانت خود را وفا نمی کنند. بنابراین آنها باید رسما این موارد را بنویسند. با فروتنی عمیق ما به خاطر عدم توانایی در اجرای این پیشنهاد آمرزش می طلبیم و خواهان آن هستیم که امسال این پیشنهاد را ارائه نکنیم. وقتی به این شکل بنویسید مسئولیت خود را نیز درک خواهید کرد. وقتی به این شیوه بنویسید همچنین مسئولیت خود را درک خواهید کرد. حداقل با این کار مدیریت و نمایندگان متوجه می شوند که با ارائه طرح‌های عملیاتی بزرگ در مقابل خلیفه زمان که ما این کار را انجام می دهیم و این کار را می کنیم، در نتیجه مرتکب ظلم و خیانت به خلیفه زمان شده‌اند. از این رو در کنار یک ارزیابی کلی، مسئولین و نمایندگان باید خود را ارزیابی کرده توبه کنند و در شناسایی دلایل عدم اجرای در هر سطح تلاش کنند. اینها ارزیابی هایی است که می تواند جماعت را در مسیر درست هدایت کنند. در غیر این صورت ادعاهای شفاهی فایده ندارد. چون این ارزیابی هایی باید در داخل کشورها انجام شود تا مشخص شود چگونه برخی از شاخه های فعال جماعت قادر به اجرای 70 تا 80% پیشنهادات هستند. آنها این کار را با علاقه به خلیفه زمان انجام می‌دهند که این دستور کار برای آنها تصویب شده است و به اعتماد خلیفه زمان خدشه‌دار نمی‌کنند. کشورها باید مشخص کنند که آن شور و اشتیاق که اعضای جماعت را متحول کرده است چیست. مسئولان چنین شاخه های فعال جماعت باید با مسئولان شاخه های غیر فعال جلساتی داشته باشند. در واقع حتی مسئولان مرکزی نیز باید با آنها جلسه برگزار کنند و از تجربیات آنها بهره ببرند. در یک منطقه حتی اگر یک شعبه فعال باشد که وظایف و برنامه های معنوی خود را به درستی انجام دهد، می تواند با به اشتراک گذاشتن روش های خود به 10 شعبه دیگر منتفع شود. اما واقعیت این است که این امر تنها در صورتی امکان پذیر است که هر منشی و مسئول در اداره مرکزی و نمایندگان شورا صادقانه به نقش خود عمل کنند. بعضی از جماعت‌های
و کشورهای محلی جماعت ارزیابی کردند تا در چه اندازه پیشنهادات مورد تایید شورا در 3 سال گذشته اجرا شده و همچنان در حال اجرا هستند و از آن بهره مند شوند. آنها همچنین گزارش 3 ماهی به مرکز ارسال می کنند. از طریق این اقدام فهمیدند که این کافی نیست که بگویند یک پیشنهاد باید به دلیل ارائه 2 سال قبلی از دست برود. در واقع آنها درک کردند که باید گزارشی از پیشرفت خود در اجرای برنامه عملیاتی خود برای دستیابی به اهداف خود به مرکز ارسال کنند و تلاش‌هایشان در حال ادامه است. جماعت‌هایی که این کار را انجام داده‌اند درک بیشتری از مسئولیت خود دارند. کلمات بدون اقدام نمی‌توانند جهان را تسخیر کنند. در جایی که برنامه ریزی قوی مورد نیاز است، عمل نیز لازم است. ما باید معیارهای عبادت خود را بالا ببریم. اگر مسئولان و نمایندگان شورا به بهبود معیارهای عبادت خود فکر کنند و در عین حال که به عنوان نمونه مساجد را آباد کنند، تعداد نمازگزاران می تواند 3 تا 4 برابر بیشتر شود. و این را هم باید ارزیابی کنیم که پس از الگوی خود قرار بدهید. به دیگران محبت کنید، برای دیگران همدردی و دعا کنید. معیارهای اطاعت خود را از خلیفه زمان بالا ببرید. وقتی اینها ویژگی بارز همه مسئولان و نمایندگان شورا باشد، آنگاه شاهد تحولی انقلابی در جماعت خواهیم بود. کار بزرگی به ما سپرده شده است. هدف از ظهور حضرت مسیح موعود علیه السلام و رسالتشان یک وظیفه کوچک نیست. تبلیغ پیام زیبای اسلام و آموزش عبادت خدای یکتا وظیفه است که نیازمند تلاش مستمر است. دلیل برگزاری شورا در همه کشورهای جهان این است که در کنار برنامه ریزی برای اصلاح اقدامات عملی خود برای انتقال معارف خدای یگانه نیز برنامه ریزی کنیم تا جهان را زیر پرچم خدای یکتا و محمد صلی الله علیه و آله و سلم متحد کنیم و بدین وسیله تحول انقلابی به وجود می آید. همیشه به یاد داشته باشید که انجام این وظایف نیازمند منابع مالی دارد. به همین دلیل بودجه خود را به گونه‌ای تنظیم کنید که بتوانیم با حداقل هزینه حد اکثر استفاده را ببریم. بیشتری اعضای جماعت از مردم کشور فقیر و متوسطند. به همین دلیل برنامه‌های ما برای انفاق باید آنقدر استثنایی باشد که بتوانیم با کمترین بودجه عقاید خود را حد اکثر تبلیغ کنیم. این تنها زمانی حاصل می شود که درک کنیم که باید مسئولیت ها و امانت های خود را در حین نشان دادن درستکاری انجام دهیم و باید فرصت خدمت به عقاید خود را به عنوان فیض خدا در نظر بگیریم. در یک مورد حضرت مسیح موعود علیه السلام در حالی که ما را به گام نهادن در راه حق راهنمایی می کند می فرمایند: یا ایها الذین آمنوا ان تتقوا الله یجعل لكم فرقانا و یکفر عنکم سیئاتکم و یغفر لكم والله ذو الفضل العظیم و یجعل لكم نورا تمشون به. یعنی ای کسانی که ایمان آورده اید، اگر در رعایت صلاح ثابت قدم باشید و در صفت صلاح خود برای خداوند متعال ثابت قدم باشید، خداوند متعال شما را از دیگران متمایز خواهد کرد
وجه تمایز شما در این خواهد بود که نوری به شما عطا خواهد شد که شما را در هر مسیری همراهی خواهد کرد. به عبارت دیگر آن نور در هر عمل، کلمه، قوه و حس شما نفوذ خواهد کرد. درک شما را روشن خواهد شد و حتی فرضیات شما حاوی نور خواهد بود. چشمها، گوشها، زبانها، کلمات، حرکات و لحظه های آرامش شما همه روشن خواهند شد. مسیرهایی که در آن قدم میگذارید با نور خواهند درخشید. هر راهی که انتخاب کنید به هر نحوی که قوا و حواس شما ظاهر شوند پر از نور خواهند شد و شما در نور گام بردارید. باشد که خداوند متعال به همه ما توفیق دهد که در عین درستکاری به مسئولیت های خود عمل کنیم. خداوند متعال خطاها و ضعف های ما را پوشیده و همچنان بر ما لطف دارد. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.